ابعاد کوچیک و ریزش 10 سانت طولش خیلی مناسبه برای پاک کردن آینه حمام و LCD ها با لپتاپ یا تلویزیون هر جا. فقط در LCD ها که استفاده میکنید دقت کنید خیلی مرطوب نکنید آسیب برسونه، ولی تو آینه خیلی راحت و مناسب میشه تمیز کرد. خیلی هم قشنگ تمیز میکنه. برای LCD بهتره که دستمالتون رو مرطوب کنین و در انتها با یه دستمال خشک فقط لبه رو خشک کنید. تمام. خب این نوع کوچیکش خیلی مناسب برای اطراف سینک هم هست. وقتی که ظرف میشوید و آب چکه میکنید بهترین وسیله است برای پاک کردن اطراف سینک و کشوندن آب اضافه داخل سینی سینک به همین راحتی.